مسئله 2.24. این مسئله میگه که دو تا نیروی 400 پوند و 700 پوند داره به این اتصال وارد میشه. مقدار تتا رو طوری به دست بیارید که برآیند این دوتا بشود 1000 پوند و وقتی این برآیند رو پیدا کردید برآیندش رو زاویهش رو با در از محور افق پیدا بکنید. پس میخواد این تتا طوری باشه که برآیند این دوتا بشه 1000 تا و بعد زاویهش رو با محور افق به دست بیارید. خب از یک راه دیگه بریم این مسئله رو حل بکنیم. برآیند دو تا بردار به این شکل حساب میشد که اگر زاویه بینش رو داشته باشیم برابر با بردار اول به توان 2 به اضافه بردار دوم به توان 2 به اضافه 2 برابر بردار اول در بردار دوم در کوسینوس زاویه بین. خب اگر از این رابطه استفاده بکنیم پس R می شود، حالا برآیند رو داریم دیگه، برآیند دو تا بردار رو داریم 1000 تا به توان 2 هم میذارم برابر با دو طرف رو به توان 2 رسوندم که رادیکال عملا از بین بره، برابر با اولی به توان 2 یعنی 400 به توان 2 به اضافه دومی که هست 700 به توان 2 به اضافه 2 برابر اولی در دومی در کوسینوس زاویه بین. میتونیم از این رابطه مقدار تتا رو به دست بیاریم. مقدارش رو حساب بکنم. 1000 به توان 2 رو بایستی منهای با 400 به توان 2 بکنم، منهای با 700 به توان 2 و بعد تقسیم بر 2 تقسیم بر 400 تقسیم بر 700 و ازش کوسینوس معکوس بگیریم. تتا می شود 51/3. خب تتا به دست اومد. حالا برآیند دو تا بردار رو میخواد حساب کنیم. خب بردار 700 رو که داریم به این سمت، یه بردار 400 داریم که روی زاویه 51/3 درجه قرار داره. خب مؤلفه افقیش می شود 400 کوسینوس 51/3 و مؤلفه عمودیش میشه 400 سینوس 51/3. خب الان میتونیم بیایم مؤلفه های افقی رو با هم جمع بکنیم. مؤلفه های افقی رو که با هم جمع بکنیم یه مؤلفه ای میشه به مقدار 700 به اضافه 400 ضرب در کوسینوس 51/3. پس مؤلفه افقیش میشه 400 به اضافه 700 ضرب در کوسینوس 51/3 و مؤلفه عمودی هم خواهد بود 400 ضرب در سینوس 51/3. خب این مقادیر رو حساب بکنم. 700 ضرب در کوسینوس 51/3 به اضافه با یه مقدار 400 تا، پس مؤلفه افقیش میشه 837.7 و مؤلفه عمودیش 400 ضرب در سینوس 51/3 میشه 312.1. 312.2. خب برآیند این دوتا بردار آری خواهد بود که از لحاظ مقدارش غالبا میشه 1000 تا 1000 که توی صورت سوال خواسته بودیم. حالا زاویه رو میخواد پیدا بکنیم، مثلا زاویه بتا. خب تانژانت بتا میشه نسبت ضلع مقابل که هست 312.2 به مجاور که هست 837.7. میتونیم از این رابطه تانژانت معکوس بگیریم و بتا رو به دست بیاریم. 312.2 تقسیم بر 837.7 ازش تانژانت معکوس بگیریم. زاویه بتا می شود 20/4 درجه.